سلام به همه دوستای حرفه‌ای خودم. امروز میخوایم وارد یکی از مهمترین مباحث عکاسی و تصویربرداری بشیم که اینجاست که تفاوت ایجاد میکنه بین عکاس و تصویربردار آماتور و حرفه‌ای و این بحثی نیست جز قدرت ترکیب بندی. تشویق کنید. کادربندی رو شاید فکر کنی فقط یه بحث زیبایی شناسیه، اما حقیقت اینه که نحوه قرار دادن سوژه داخل قاب میتونه حس، داستان و حتی تمرکز بیننده رو روی تصویر کاملا تغییر بده. تو این آموزش میخوایم در مورد 6 نوع کادر معروف و محبوب حرف بزنیم: کادر تو کادر، تقارن، نسبت طلایی، نقطه گریز، بافت و تکرار و قانون 1/3. برای هر کادربندی توضیح علمی، حس و حال ایجاد شده، مثال عملی و کاربرد سینمایی خواهیم داشت. اگه این مطلب رو دوست دارین یه لایک برام بزنین تا انرژی منم بیشتر بشه که بریم سراغ آموزش. بیاین اول بپردازیم به اینکه چرا کادربندی مهمه. وقتی اسم عکاسی و فیلم برداری میاد، اولین چیزی که به ذهنمون میرسه دوربین خوب یا نور مناسبه. ولی باید بهتون بگم حتی اگه دوربین خوب و نور خوبی هم داشته باشیم، اگه کادربندی رو بلد نباشیم، همیشه قراره مثل افراد آماتور عکاسی و فیلم برداری کنیم. فکر کن 2 نفر یه صحنه مشابهی رو ثبت میکنن. یکی صرفاً دوربین رو جلوی چشمش میگیره و دکمه شاتر رو میزنه و دومی صحنه رو آنالیز میکنه، عناصر داخل تصویر رو کنار هم میچینه و تصمیم میگیره چشم مخاطب اول به کجا تمرکز کنه. نتیجه چی میشه؟ دومی یه اثر هنری خلق میکنه، در حالی که اولی فقط یه شات ساده گرفته. کادربندی یعنی هدایت چشم مخاطب، یعنی اینکه تو با تصویر تصمیم میگیری که چشم مخاطب به کجا تمرکز داشته باشه. کادربندی یعنی کنترل احساس. تصور کن از یه خیابونی از بالای ساختمونی عکس میگیری که یه نفر پایین داره راه میره، پیاده راه میره. چه حسی بهت میرسونه؟ اون عکس و اون سوژه حس تنهایی رو بهت میرسونه. ولی برعکس میای از همون شخص از زاویه پایین عکس میگیری که بلندی ساختمونا و برجا مشخص میشه. الان چه حسی پیدا میکنی؟ اون سوژه حس عظمت و قدرت پیدا میکنه. کادربندی یعنی امضای کار شما. خیلی از کارگردانا و عکاسای بزرگ فقط با کادربندی شناخته میشن. مثلا فیلمسازی که فقط از تقارن استفاده میکنه یا عکاسی که همه عکساش با نسبت طلایی گرفته شده. و خیلی موارد دیگه هست که شب تا صبح بشینم در مورد کادربندی حرف بزنم واقعا کم گفتم. خب بریم که در مورد کادربندی های معروف حرف بزنیم. کادربندی کادر تو کادر یا فریم ویدین فریم. کادر تو کادر یعنی وقتی داخل تصویر اصلی با استفاده از عناصر طبیعی یا مصنوعی یک کادر دوم برای تصویرمون میسازیم. این کادر دوم میتونه یه پنجره باشه، آینه باشه، تاق باشه یا حتی تونل. اینجا عکاس و فیلمبردار عملاً داره یه قاب تو دل قاب دیگه میذاره تا چشم مخاطب رو دقیقاً به سمت سوژه هدایت کنه. چه حسی ایجاد میکنه؟ تمرکز و تأکید روی سوژه داره، حس عمق و سه‌بعدی بودن میده، حس کنجکاوی و مخفیانه بودن میده و حس روایت و داستان. کادربندی تقارن در تقارن یا سیمتری. تقارن تو کادربندی یعنی 2 طرف تصویر، چه افقی چه عمودی یا حتی قطری، یه نظم مشابهی دارن. به معنی دیگه تصویر به شکلی ایجاد میشه که انگار میتونی خط وسطش بکشی و 2 طرف تقریباً آینه‌ای باشن. این تقارن هم میتونه کامل باشه مثل انعکاس داخل آب یا نسبی باشه مثل معماری یک ساختمان. چه حسی ایجاد میکنه؟ حس تعادل، ثبات، حس زیبایی شناسی کلاسیک، حس قدرت و عظمت. تو سینما کارگردانایی مثل وس اندرسون، استنلی کوبریک یا تارکوفسکی بیشتر از این کادربندی استفاده کردن. یه نکته مهم در مورد کادربندی تقارن اینکه تقارن خیلی جذابه، ولی اگه فقط به خاطر زیبایی استفاده بشه ممکنه بعد مدت‌ها کلیشه‌ای بشه. ترکیب کردن تقارن با شکستن اون، مثلا یه سوژه‌ای رو یه سمت قاب قرار دادن، میتونه خلاقیت عکساتو چند برابر کنه. کادربندی نسبت طلایی. نسبت طلایی قانون هندسی و ریاضیه. الان این محتوا رو میگم، بعضیا میگن ما از درد ریاضی فرار کردیم به هنر، اینجا هم ولمون نمیکنه. آره، قشنگ گوش بده.
از تقسیم یک خط یا فضا به گونه‌ای حاصل میشه که نسبت قسمت بزرگتر به قسمت کوچیک برابر نسبت کل به قسمت بزرگ باشه. به خدا اگه متوجه شده باشی چی گفتم. بی خیال اینو، یه محتوای جدا براش تهیه کردم قبلا، حتما اونو ببینین. تو عکاسی و فیلم برداری از این نسبت برای چیدمان عناصر داخل کادر استفاده میشه تا تصویر همزمان هماهنگ و جذاب بشه. چه حسی ایجاد میکنه؟ حس هماهنگی و زیبایی طبیعی ایجاد میکنه، چشم مخاطب رو هدایت میکنه و تعادلی ایجاد میکنه که بدون تقارنه. کادربندی نقطه گریز یا ونیشینگ پوینت. نقطه گریز یا ونیشینگ پوینت تو عکاسی و تصویربرداری جایی تو تصویر ماست که خطوط موازی صحنه مثل خیابون یا ریل قطار در دوردست‌ها به نقطه همگرا میرسن. این تکنیک از پرسپکتیو خطی الهام گرفته و کمک میکنه عمق و بعد سوم تصویر به نمایش گذاشته بشه. چه حسی ایجاد میکنه؟ حس عمق و فاصله، تمرکز و هدایت نگاه، حس درام و حرکت، حس کوچکی یا عظمت. نکته حرفه‌ای در مورد این نوع کادربندی اینه که میتونین از چند خط برای رسیدن به نقطه گریز استفاده کنین تا عمق و پویایی بیشتری به عکستون بده. کادربندی بافت و تکرار. بافت همون تکسچر تو عکاسی و فیلمبرداری به جزئیات سوژه گفته میشه. مثلا پوست، پارچه، دیوار آجری، برگ درخت یا موج آب. تکرار هم یعنی استفاده از عناصر مشابه تو تصویر مثل خطوط شکل‌ها با رنگ‌های مشابه باعث ایجاد ریتم میشه. زمانی که این دو با هم ترکیب بشن تصویر حس عمق و انسجام پیدا میکنه و نگاه بیننده به شکل طبیعی تو مسیرهای ریتمیک حرکت میکنه. چه حسی داره؟ حس ریتم و هماهنگی، حس عمق و واقع گرایی، حس حرکت و مسیر، حس جذابیت بصری و هیجان. تمرین‌های عملی برای عکاسی معماری: استفاده از ساختمان‌ها، پل‌ها یا ستون‌های یک عمارت. برای عکاسی منظره: موج‌های آب، دانه‌های شن یا برگ‌های درخت‌ها. و برای عکاسی پورتره: لباس و پس زمینه با بافت و الگوهای تکرار شونده میتونه تمرین خیلی خوبی باشه. ترکیب بندی قانون 1/3. قانون 1/3 یکی از پایه‌ترین قوانین کادربندی تو عکاسی و فیلمبرداری هستش. برای عملی کردن این قانون تصویر رو به 9 قسمت مساوی تقسیم میکنیم مثل اینا. خب 2 خط افقی و 2 خط عمودی. سوژه یا نقاط مهم رو روی تقاطع خطوط یا روی خطوط قرار میدیم. چه حسی ایجاد میکنه؟ حس تعادل، آرامش بصری، حس حرکت و جریان و جذب نگاه و تمرکز مخاطب. نکته حرفه‌ای در مورد این نوع ترکیب بندی اینه که قانون 1/3 فقط یه راهنماست، نه اینکه فقط محدودتون کنه و اصلا گاهن شکستن اون میتونه تصویرتون رو دراماتیکتر و خلاقانه تر بکنه. ترکیب قانون 1/3 با تکنیک های دیگه مثل نقطه گریز و نسبت طلایی میتونه یه عکس یا تصویر خیلی حرفه‌ای ایجاد کنه. در مورد قانون 1/3 یه ویدیوی دیگه تو کانال هست که پیشنهاد میکنم حتما اونو ببینیم. ببینیم بچه‌ها، ما همه این کادربندی ها رو با هم مرور کردیم و یاد گرفتیم. ولی من همیشه میگم هنر اصلاً چارچوب نداره. اگه احساس کردین یه جایی از کارتون دارین محدود میشین، باید بشکنین و چیزای جدید یاد بگیرین. امیدوارم با یاد گرفتن این کادربندی ها عکس‌های خفن و فیلم‌های حرفه‌ای بگیرین. خیلی خوشحال شدم که تا آخر این آموزشم با من همراه بودین. اگه این ویدیو رو دوست داشتین یه لایک برام بزنین و کانالمو دنبال کنین که داریم تو کانال در مورد عکاسی و فیلمبرداری حسابی گپ میزنیم. تو ویدیوی بعدی میبینمتون. خیلی مخلصیم.